assalomu alaykum Xvorzoda, birodarzoda, shuma da tik tok mara بسیار عزت دادیم. یک عزت دادیم که در یوتیوب در تیک تاک مرا بسیار عزت دادیم. خدا شما را عزت بده. این کتابچه خاطرات زندگیم است. من کتابچه خاطرات زندگی خدا راست بر شما قصه میکنم. دیروز ما سودا کردم یک 5 دانه تفنگای دان پور کران 3 بسته. دکاندار همسایه ما از ما خفه است که چرا این سودا کرده. مولا میگه کسی که بخیل نباشه و مسلمان نیست. چرا شیطان داره. وقتی خب مسلمان ها بخیل است. ما در پاکستان تنها هستم. یک دکاندار اجراییم هستم. مگر در قشلاقم ما بچه خاله ندارم، بچه کاکا ندارم، بچه ماما ندارم، خسر ندارم، بچه عمه ندارم. من هیچ کس که خسر داشته باشم این وطن داره ما با ما یک لیسنس موردگی میته در یک ملت باز از اقاربم که باشه گفته نمیتونه. اقاربم دفاع میکنه. اقارب ندارم. لیسنس میتن که کنیست. لیسنس میتن مالخور است. لیسنس میتن زناکار است. لیسنس میتن که کمونیست بود. لیسنس میتن دفاعگر ندارم. عالم در پاکستان دفاعگر ندارم. که از ما کس دفاع کنه. یک نفر بود به نام غفار مولای عبدالرزاق. یاغی باغی بود. از خانه بیخی یاغی بود. خانه ما بود. در کابل قدم زندگی میکرد. 45 سال پیش. ای که با کابل رفت وطن بسیار نامدار بود، پیسدار بود، بسیار کارا کرد. اما سر کارای از او مردم بیل یک بیل خاق مندازه. سر کارای ما خاق پس میکنن میپالن در سر اشپش میپالن. مگر چی چاره دارن؟ چاره ندارن. هیچ کدام نمیتونن. با غیر غیبت بگوین، با غیر نامردی گپی پشت سر بزنن. که علمی اطرس بویش در دماغ کس نمیره. با چشم خود کس نبینه، با بوی چیز نبینه، نگوه که اطرس خوب شست یا خراب. مگر مردم پست است، جاهل است، پست است، بخیل است، تربیت ندارن، تحصیل ندارن. اگر تحصیل ندارن در محیط که زندگی کنن، در محیط کلان بازی ها میفهمن. اما یک محیط پسمانده هستن، زندگی میکنن که بسیار میزنن. سلام علیکم، وقتانه نمیگیرم. خوش باشین، زنده باشین. حالا من که از تیک تاک پیسه میگیرم میام خفه است. تیک تاک ادامه میزنه که برو تیک تاک جای مورد غواز رقص است، کسیز کنیست. سلام علیکم. در تیک تاک رقص هم است، سیاسی هم است، هر چیز است. سلام علیکم.